السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در خطبه‌های گذشته به تعالیمی پرداختم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره ابراز شکرگزاری از خدا بیان فرمودند و اسوه‌ای که در این زمینه از خود بر جای گذاشتند. امروز قدری به این موضوع خواهم پرداخت که غلام صادق ایشان در این زمان چگونه معیار عالی این شکرگزاری را درک کردند و چگونه آن را در مناسبت‌های گوناگون و از جنبه‌های مختلف ارائه فرمودند. همچنین سیره عملی خود ایشان چگونه بود، در خانه فرزندانشان را در این باره چگونه نصیحت می‌فرمودند و از یک احمدی چه انتظاری داشتند. این نکات در این زمانه برای ما یک برنامه عملی هستند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان اهمیت و حکمت شکرگزاری به درگاه خدای تعالی در برابر نعمت‌ها می‌فرمایند که هنگامی که انسان به مقام والایی دست می‌یابد مغرور و متکبر می‌شود، در حالی که در این مدت می‌تواند کارهای نیک بسیاری انجام دهد و به نوع انسان سود برساند. خدای تعالی در قرآن شریف می‌فرماید لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، که اگر شکر مرا به جایی بیاورید من الطاف و احسانات خود را بر شما افزون میکنم و اگر ناسپاسی کنید قطعا عذاب من بسیار سخت است. یعنی هنگامی که لطفای خدای تعالی شامل حال انسان می شود، او باید شکر آن را به جایی بیاورد و در اندیشه بهبود وضع انسان ها باشد. اما اگر کسی چنین نکند و برعکس ظلم پیشه کند، آنگاه خدای تعالی آن نعمت ها را از او می گیرد و وی را به عذاب گرفتار می سازد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در جای دیگری می فرمایند مقدم بر هر چیز شکر خداوندی است که به ما زندگی عطا کرد، صحت و تندرستی بخشید، امنیت ارزانی داشت و اسباب اشاعه دین را فراهم آورد. و حقیقتا سخن راست همین است که اگر بخوایم این نعمت‌های خدا را بشماریم هرگز ممکن نیست که بتوانیم مهربانی‌ها و الطاف و احسان‌های این خدا را احصا بکنیم. سپس در یک جا می‌فرمایند مسلمانان باید بسیار شکر خدای تعالی را به جایی بیاورند که چنین دینی به آنان بخشیده است که از لحاظ علمی و عملی از هر گونه فساد، امور ناپسند و هر نوع زشتی مبراست. اگر انسان با دقت و تأمل بنگرد در خواهد یافت که در حقیقت تنها خدا سزاوار تمامی ستایش ها و صفات است و هیچ انسان یا مخلوقی به طور واقعی و حقیقی سزاوار حمد و ثنا نیست. اگر انسان به دور از هر گونه غرض ورزی بنگرد به طور بدیهی برایش روشن خواهد شد که کسی سزاوار ستایش قرار میگیرد یا بدین سبب سزاوار ستایش می شود که در روزگاری که هیچ موجودی نبود
و هیچ خبری از وجود چیزی در میان نبود، او آفریننده آن بوده باشد، یا به این دلیل که در زمانی که هیچ موجودی نبود و مشخص نبود که برای وجود، بقای وجود، حفظ سلامتی و تداوم زندگی چه اسبابی لازم است، او تمام آن اسباب را فراهم کرده باشد، یا در زمانی که ممکن بود مصیبت‌های فراوانی بر کسی وارد شود و او بر وی رحم نموده و او را از آن محفوظ نگه داشته باشد، و یا بدین جهت سزاوار ستایش است که زحمت فرد زحمتکش را ضایع نمی‌گرداند و حقوق وی را به طور کامل ادا می‌کند. هرچند در ظاهر پرداخت حقوق فرد اجیر شده نوعی دستمزد است، اما کسی که حقوق را به طور کامل ادا کند نیز می‌تواند نیکوکار و محسن به شمار آید. پس اینها موارد و چیزهای مختلفی است که اگر وجود نداشته باشند و کسی یاری رساند، تنها در آن صورت شایسته ستایش خواهد بود. فرمودند اینها صفاتی در عالی ترین درجه اند که می توانند کسی را مستحق حمد و ستایش بسازند. اکنون تأمل کنید و ببینید که در حقیقت سزاوار تمام این ستایش ها تنها خدای تعالی است. این 3-4 موردی که من بیان کردم، ایشان یعنی حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که سزاوار اینها تنها خدای تعالی است که به طور کامل به این صفات متصف است و در هیچ کس دیگر این صفات یافت نمی شود. هیچ شخص دیگری نیست که دارای این صفات باشد و هیچ وجود دیگری نیست که از این صفات برخوردار باشد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن جلب توجه به سوی شکرگزاری از خدای تعالی به پاس تجدید حیات اسلام و تأسیس جماعت احمدیه می‌فرماید: ای خردمندان، از این امر تعجب نکنید که خدای تعالی در این زمان نیاز و در این روزهای تاریکی عمیق نوری آسمانی نازل کرد و بنده ای را برای مصلحت عامه برگزید و او را به منظور اطلاع اسلام، انتشار نور حضرت خیرالانام و یاری مسلمانان و نیز با اراده پاکسازی وضعیت درونیشان به دنیا فرستاد. تعجب در این بود که آن خدایی که حامی دین اسلام است و وعده داده بود که همواره نگهبان تعلیم قرآن شریف خواهد بود و آن را سرد و بیرونک و بینور نخواهد گذاشت، با دیدن این تاریکی و با نگاه به این فسادهای درونی و بیرونی ساکت می‌ماند و وعده ای را که در کلام پاک خود به طور مؤکد بیان کرده بود به یاد نمی آورد. نعمتی که خدای تعالی فرستاده است درست مطابق وعده اوست و هیچ جای شگفتی در آن نیست. شگفتی زمانی روا بود که خدای تعالی به این وعده وفا نمی کرد و روند انحطاط در اسلام همچنان ادامه می یافت. سپس آن حضرت می فرماید: بازم می گویم اگر جای شگفتی بود در این بود که آن پیشگوی روشن و آشکار آن پیامبر پاک صلی الله علیه و آله و سلم به خطا می رفت که در آن فرموده بود خدای تعالی در آغاز هر قرن بنده ای را برمی‌انگیزد که دین او را احیا می کند. بنابراین این جای شگفتی نیست، بلکه جای هزاران هزار شکر و زمان افزایش ایمان و یقین است. چنان که می‌بینیم تا پیش از ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام در هر قرن مجددانی در میان اقوام مختلف می آمدند تا اینکه خدای تعالی ایشان را برای 1000 سال آخر به عنوان مجدد مبعوث فرمود و مقام مسیح موعود و مهدی موعود را به ایشان عطا کرد. آن حضرت می‌فرماید جای 1000 شکر و زمان افزایش ایمان و یقین است که خدای تعالی با فضل و کرم خویش وعده خود را عملی ساخت و اجازه نداد در پیشگویی پیامبرش حتی 1 دقیقه هم خلالی وارد شود. او نه تنها این پیشگویی را محقق ساخت، بلکه دروازه هزاران پیشگویی و خوارق را برای آینده نیز گشود. با آمدن حضرت مسیح موعود علیه السلام خدای تعالی پیشگویی های بسیار دیگری را نیز محقق فرمود. ایشان می‌فرماید اگر مؤمن هستید شکرگزاری کنید و سجده های شکر به جای بیاورید، زیرا دارانی را دریافته اید که پدران بزرگوار ما در انتظار آن جان سپردند و ارواح بیشماری در شوق درک آن از این دنیا رفتند. مسلمان های پیشین، علما و بزرگان همواره در انتظار
ظهور مسیح موعود بودند، اما آن را درک نکردند. آن حضرت فرمودند شما اقبال هستید، شما خوش اقبال هستید که این داران را درک کرده اید. پس اکنون خدای تعالی را شکر گذارید، حالت دانستن یا ندانستن و بهره بردن یا نبردن از آن در دست شماست. من این موضوع را بارها بیان خواهم کرد و از ابراز آن نمیتوانم خودداری کنم که من همان کسی هستم که در زمان مقرر برای اصلاح خلق فرستاده شدم. خدای تعالی وعده خود را در وجود من محقق ساخت تا دین به شکلی تازه در دلها مستوار گردد. ای کاش مخالفان آن حضرت و مسلمانایی که ایشان را نپذیرفتند این حقیقت را دریابند و با شکرگزاری به درگاه خدا فرستاده او را بپذیرند و خود را در رشته وحدت بپیوند دهند تا از مشکلاتی که امروزه مسلمانان با آن دست به گریبانند رهایی پیدا بکنند. حضرت اقدس علیه السلام خطاب به یکی از جویندگان حق فرمودند خدا را شکر کن که درست به موقع دستگیری فرمود و این جماعت را تأسیس کرد. پس شایسته است که فضلی را که به تو عطا شده است تباه نسازی، با دیده ادب به آن بنگری و قدردان این یاری و نصرت باشی که به تو ارزانی شده است. به یقین بدان که بدون یاری خدا و بی دعوت او هیچ کس نمیتواند موضوعی را با راستی و قدرت تمام بیان کند. بی یاری او هیچ دلیلی به دست نمی آید. تنها با یاری خداست که دلایل فراهم می شود و در غیر این صورت شیوه بیان عطا نمی گردد. این نیز فضل و لطف خاص خدای تعالی است که از همین شیوه بیان انسانهای نیک فطرت می توانند شخصی را بشناسند که قدرت و توان الهی یافته و سرشار از روح القدس سخن می گوید. این لطف خدای تعالی است که مردم می توانند فرستاده او را بشناسند. پس این لطف بسیار بزرگ خدای تعالی بر توست که این نیرو را به تو عطا فرموده و چشم شناخت به تو داده است. حضرت اقدس علیه السلام خطاب به این جوینده حق فرمودند چون در جستجوی حق هستی خدای تعالی را شکر کن که چون این عقلی به تو عطا فرمود. افراد بسیاری هستند که خود را علمای بزرگ می دانند اما از عقل بی بهره اند. آنان پیوسته بر مخالفت خود می افزایند، اما تو شکر کن که خدای تعالی به تو عقل داده است. این از لطفی بسیار بزرگ خدای تعالی است. ایشان فرمودند اگر او این لطف و فضل نمی کرد همان گونه که دیگران در پرده های غفلت گرفتارند و ناسزا می گویند تو نیز در میان آنان بودی. پس کسانی که حق را پذیرفتند سعادتمندند. آنچه تو را به این سو کشانده صرفا لطف خدای تعالی است. سپس آن حضرت مثال آوردند همین جناب عبدالحق را ببینید. اگر فضل خدا دستگیرش نمی شد چگونه می توانست از آن جایگاه عیش و نوش بیرون بیاید؟ منظور از این مثال که ایشان درباره جناب عبدالحق میزنند منشی عبدالحق از وی ساکن قصور بود. در آن زمان دانشجو بود و در مقطع لیسانس تحصیل میکرد. وی با وجود اینکه مسلمان بود 3 سال پیش از این بیان آن حضرت مسیحی شده بود. او پس از مطالعه روزنامه الحکم و برخی از نوشته های حضرت اقدس علیه السلام عریضه خدمت آن حضرت نوشت مبنی بر این که میخواد حقانیت و صداقت اسلام را در عرصه عمل مشاهده کند. او به حضرت مسیح موعود علیه السلام نوشت که چون در ظاهر چیزی در اسلام ندیدم اکنون میخوام آن را در عرصه عمل ببینم. در پاسخ حضرت اقدس علیه السلام برای او نوشتند که دست کم برای 2 ماه به قادیان بیاید و بماند. از این رو او قصد دارالامان کرد و به آنجا آمد. این ماجرا مربوط به سال 1901 است. وی به آنجا رسید و نزد آن حضرت ماند، به ویژه در شرایطی که افراد متعددی برای نصیحت او دور هم جمع شده بودند. او در چنین شرایطی رسید که وقتی قصد آمدن به آنجا را کرد افراد بسیاری او را نصیحت کردند که به قادیان نرود. آنان او را از رفتن منع کردند و حتی 1 نفر به او ناسزا هم گفت، با آنکه ناسزاگویی در این دین آنها ممنوع و عموما خلاف ادب و شایستگی است. اما لطف خدا بر تمام این موانع چیره شد و او را به سوی خود کشانید. اسباب بدی برایش فراهم نشد. فرمودند در آن زمان او ازدواج نکرده بود. گاهی اوقات به دلیل ازدواج نیز مشکلات بزرگی پیدا می شود.
و اگر او همسر اختیار میکرد ممکن بود با امتحان روبرو شود، اما خدای تعالی از هر جهت او را محفوظ نگه داشت. لطف خدای تعالی مستحدث نیست، یعنی پدیده نوظهور و تازه پیدا شده نیست. این لطف خداست که بر هر کس کرم خیش را ارزانی دارد او را از هر حیث حفظ می کند. این امر جدیدی نیست. خدای تعالی بر هر کس که کرم نماید او را از هر حیث محفوظ می دارد. این خیال را یا تصور را نکنید که ما مسلمانیم. اسلام نعمت بزرگی است، قدر آن را بدانید و شکرگزاری کنید. در درون آن فلسفه ای نهفته است که صرفاً بر زبان آوردن به دست نمی آید. تنها با مسلمان خواندن خود مسئله حل نمی شود، بلکه باید به سخنان، اعمال و تعالیمی که در آن وجود دارد نیز عمل کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در مقام ادای شکر از کسانی که نسبت به جماعت احمدیه اخلاص و محبت دارند می‌فرماید: در این مقام نمی‌توانم از اظهار این امر و ادای این شکر خودداری کنم که فضل و کرم خدای تعالی مرا تنها نگذاشته است. کسانی که با من پیوند اخوت و برادری برقرار کرده و در این جماعت که خدای تعالی آن را با دست خود بنا نهاده است وارد شده‌اند، به گونه‌ای شگفت انگیز به سابقه محبت و اخلاص در آمده‌اند. نه من با تلاش خود، بلکه خدای تعالی با لطف خاص خیش این ارواح سرشار از صدق را به من عطا فرموده است. ایشان در توصیف مخلصانی که به احمدیه پیوستند می‌فرماید که این ارواح سرشار از صدق را به من عطا فرموده است. سپس می‌فرماید: پیش از همه در دل خود شوری برای یادآوری یکی از برادران روحانیم بیابم که نام ایشان همانند نور اخلاصشان نورالدین است. من همواره به برخی از خدمات دینی ایشان که با صرف مال حلال خود برای اطلاع اسلام انجام می‌دهند با نگاه حسرت می‌نگرم که ای کاش آن خدمات از من نیز برمی‌آمد. آن حضرت علیه السلام با آن که این همه در راه اسلام فداکاری می‌کردند، با این حال می‌فرمایند که با دیدن فداکاری‌های حضرت مولانا نورالدین چنان غبطه می‌خورم که ای کاش من نیز می‌توانستم چنین خدمات مالی انجام دهم. سپس می‌فرماید: با تصور شوری که برای تایید دین در دل ایشان موج می‌زند، تصویر قدرت الهی در برابر چشمانم نقش می‌بندد که خدای تعالی چگونه بندگان خیش را به سوی خود می‌کشاند. ایشان با تمام مال، تمام توان و تمام امکاناتی که در اختیار دارند همواره برای اطاعت خدا و رسول آماده ایستاده‌اند. یعنی این سخنان را درباره حضرت خلیفه اول بیان می‌فرماید و من از روی تجربه و نه صرفاً بر پای حسن ظن این علم صحیح و واقعی را دارم که ایشان در راه من نه تنها از مال بلکه از جان و آبروی خیش نیز دریغ ندارند و اگر من اجازه می‌دادم همه چیز خود را در این راه فدا کرده همانند رفاقت روحانی، حق رفاقت جسمانی و همنشینی دم به دم را نیز ادا می‌کردند، پیوسته در کنارم می‌بودند. این سخنان را آن حضرت وقتی فرمودند که اواخر سال 1890 میلادی بود و این مطالب را در کتاب خویش فتح اسلام نوشتند. البته بعدها حضرت مولانا حکیم نورالدین همه چیز را رها کرده به حضور آن حضرت شتافتند و پیوسته در کنارشان ماندند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان احسانات جسمانی و روحانی تحت صفت رحمانیت خدای تعالی می‌فرماید: هزاران هزار حمد و ستایش سزاوار ذات آن قادر مطلق است که تمامی ارواح و اجسام را بدون هیچ ماده و هیولایی، یعنی بدون هیچ طرح اولیه‌ای، تنها با حکم و امر خویش آفرید و نمونه‌ای از قدرت عظیم خود را به نمایش گذاشت و تمام نفوس قدسی انبیا را بدون هیچ استاد و مربی خود تعلیم و تأدیب فرمود و بدین گونه نشان فیوزات قدیم خیش را آشکار ساخت. یعنی خدای تعالی انبیایی را که مبعوث می‌فرماید خود از جانب خیش به آنان تعلیم می‌بخشد، تربیتشان می‌کند و احکام خود را بر آنان نازل می‌فرماید. ایشان در ادامه می‌فرماید: سبحان الله، او چه ذات رحمانی و منانی است که بدون استحقاق ما، یعنی بدون این که ما هیچ حقی داشته باشیم،
تمام کارهای ما ضعیفان را خود به سامان رساند. برای بقای جسمانی ما خورشید و ماه و ابرها و بادها را به کار گماشت و برای سامان دهی روحانی ما تورات و انجیل و فرقان و تمام کتاب‌های آسمانی را درست در زمان مناسب فرو فرستاد. سپس ایشان این گونه به درگاه الهی دعا می‌کنند: خداوندا، هزاران هزار شکر تو را که خود راه شناخت خیش را به ما نشان دادی و با نزول کتاب‌های پاک خود ما را از لغزش‌ها و خطاهای فکر و عقل محفوظ داشتی و درود و سلام بر سرور پیامبران حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و بر آل و اصحاب ایشان، همان کسی که خدای تعالی به واسطه او جهانی گمگشته را به راه راست هدایت کرد، همان مربی و نفرسانی که خلق فراموشکار را دوباره به راه راست بازگرداند، همان محسن و صاحب احسانی که مردم را از بلای شرک و بت‌ها رهایی بخشید، همان نور و نور افشانی که روشنایی توحید را در جهان پراکند، همان حکیم و طبیب داران که دلهای تباه شده را در مسیر راستی استوار ساخت، همان کریم و کرامت نشانی که به مردگان، یعنی آنان که از نظر روحانی مرده بودند، آب حیات نوشاند، همان رحیم و مهربانی که برای امتی غصه خورد که رو به تباهی میرفت و خدا برای آنان در این عصر مسیح موعود را مبعوث فرمود و برایشان درد کشید، و همان شجاع و پهلوانی که ما را از کام مرگ بیرون کشید. خدای تعالی ابتدا حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را برای اصلاح دنیا فرستاد و سپس غلام صادق ایشان را مبعوث فرمود. در اینجا حضرت مسیح موعود علیه السلام درباره حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید که او همان پهلوانی است که ما را از کام مرگ بیرون آورد، همان انسان بردبار و بی‌نفسی که در بندگی سر فرود آورد، یعنی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، و وجود خیش را با خاک یکسان ساخت، همان موحد کامل و دریای عرفان که تنها جلال خدا در نظرش خوش آمد و غیر او را از نظر خیش انداخت، همان معجزه قدرت رحمان که با وجود امی بودند در علوم حقانی بر همگان چیره گشت و هر قومی را به خطاها و اشتباهاتشان آگاه ساخت. این مدح و ستایش حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم است. پیش از این ایشان از تورات و انجیل مثال آوردند که برای اقوامی بود که از طریق تورات و انجیل راه راست را یافتند، اما پس از آن هنگامی که بار دیگر تباهی و فساد در جهان پدیدار گشت، وجود پربرکت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود که خدای تعالی ایشان را مبعوث فرمود و آن حضرت بندگان را به خدا پیوند دادند. سپس حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرماید: ای پروردگار جهانیان، من نمی‌توانم شکر لطفای تو را به جایی بیاورم. تو بسیار رحیم و کریمی و الطاف بی‌نهایتی بر من داری. گناهانم را ببخش تا هلاک نشوم، محبت خالص خیش را در دلم بیفکن تا حیات یابم و عیبهایم را بپوشان و توفیق اعمالی را به من عطا بفرما که از آنها خوشنود می‌گردی. من به وجه کریم تو پناه میبرم از این که خشمت بر من نازل شود. رحم فرما و مرا از بلاهای دنیا و آخرت محفوظ بدار که هر فضل و کرمی تنها در دست توست. آمین ثم آمین. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می نویسند: هزاران هزار شکر به درگاه آن خدای کریم که دینی به ما عطا فرمود که چنان وسیله‌ای برای خداشناسی و خدا ترسی است که در هیچ زمان و دوره‌ای نظیر آن یافت نشده است، و هزاران درود و سلام بر آن پیامبر معصوم که به واسطه ایشان به این دین پاک در آمده ایم، و هزاران رحمت بر اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باد که با خونهای خیش این باغ را سیراب کردند. باز در جای حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرماید: کسانی که در پیشگاه او نیکوکار و صادقند همواره از زبان و دست جاهلان رنج و آزار دیده‌اند. کسانی که در پیشگاه خدا درستکار و صادقند به معنای واقعی کلمه پایبند دین هستند و به خدای تعالی وفادارند، همواره از زبان و دست جاهلان رنج و آزار می‌بینند، همان گونه که امروزه در این عصر احمدی ها نیز در بخری مناطق دچار این آزارها می‌شوند. پس از آنجا که سنت الهی از دیرباز همین بوده است، اگر ما نیز از خویش و بیگانه رنج و آزاری ببینیم، باید شکر به جای بیاوریم و خرسند باشیم که در نظر آن محبوب حقیقی
این قدر لیاقت یافته ایم که در راه او آزار ببینیم. اگر در راه خدای تعالی آزار میبینیم، این نیز خوش اقبالی ماست و باید خرسند باشیم و شکر خدا را ادا بکنیم، زیرا در راه خدا تنها کسانی رنج میکشند و مورد آزار قرار میگیرند که خدای تعالی آنها را دوست می‌دارد. بنابراین این گونه رنج کشیدن عین سعادت ماست. اما وقتی از سوی دیگر می‌بینیم که برخی از دشمنان دین با دروغ پردازی هایشان تنها به آزار رساندن به ما بسنده نمی کنند، بلکه افراد بیخرد و ناآگاه را نیز به فتنه می اندازند. در این صورت بر نفس خود واجب می دانیم که تا حد امکان این افراد ناآگاه را از فتنه برهانیم، یعنی حقیقت را برای آنان نیز بیان کنیم و آن بدیها و توطئه هایی را که دشمنان برای آسیب رساندن به مردم طراحی کرده‌اند آشکار سازیم. رهانیدن از فتنه بدین معنی نیست که ما نیز همانند مخالفان زبان به بیهودگویی بکشاییم و به بیادبی روی بیاوریم، بلکه باید در چارچوب تعالیم اسلامی به تبلیغات سوء و اتهام زنی آنها پاسخ بدهیم. هر یک از مبلغان ما نیز باید این نکته را به یاد داشته باشد. گاهی اوقات ما در پاسخ به اعتراضات معترضان از سوی خود سخنانی بر زبان می آوریم که به معترض فرصت و بهانه می دهد تا بگوید این هم از اخلاق شما. اخلاق ما باید بسیار والا باشد. آری، بیان حقیقت ضروری است، اما باید در چارچوب اخلاقی باقی بمانیم. ما نباید ادبیات و زبانی مانند آنان را به کار گیریم. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرماید این عاجز نمی‌تواند شکر الطاف و احسانات خدای تعالی را ادا کند که در این دوران تکفیر، در حالی که از هر سو صدای علمای این زمان به گوش میرسد که لست مؤمنا، یعنی تو مؤمن نیستی، از جانب الله جل شأنه این ندا میرسد قل انی امرت و انا اول المؤمنین، بگو که من مأمور شده‌ام و نخستین مؤمنانم. از یک سو حضرات مولوی میگویند به هر ترفندی ریشه این شخص را برکنید، و از سوی دیگر الهام می شود که یتربصون علیک الدوائر علیهم دائرة السوء، آنان چشم انتظار نزول حوادث ناگوار بر تو هستند، اما گردش شوم روزگار بر خودشان خواهد افتاد انشاءالله. در نهایت همین نتیجه به دست خواهد آمد. از یک سو تلاش میکنند که تا این شخص را به سختی خوار و رسوا کنند، و از سوی دیگر خدای تعالی وعده میدهد که انی مهین من اراد اهانتک الله اجرک الله یعطیک جلالک، که هر که خاری تو را بخواد من او را خار خواهم ساخت. خداوند پاداش توست، خداوند جلالت را به تو عطا خواهد کرد. از یک سو مولوی ها فتواهای پیاپی می نویسند که هم عقیده شدن با این شخص و پیروی از او انسان را کافر می کند، و از سوی دیگر خدای تعالی پیوسته بر این الهام خویش تاکید می ورزد که کل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله، بگو اگر خدا را دوست دارید از من پیروی کنید تا خدا نیز شما را دوست بدارد. خدای تعالی این را به حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نیز فرموده بود و در مقام پیروی از ایشان به غلام صادق ایشان نیز فرمود، چرا که ایشان عاشق راستین حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم هستند و این ایمان آوردن به ایشان در حقیقت اطاعت کامل از حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم است، زیرا ایشان مطیع کامل و غلام حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم میباشند. خلاصه این که تمامی این آقایان مولوی به جنگ با خدای تعالی برخاستند، حال باید دید که پیروزی از آن کیست. به لطف خدا پیشرفت‌های جماعت و نحوه گسترش تدریجی آن پاسخی کافی برای این افراد است، البته اگر در آنان اندک بصیرتی برای دیدن و حیایی وجود داشته باشد. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند در اینجا نمی‌توانم از ادای این شکر خودداری کنم که همان گونه که خدای تعالی در تایید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به واسطه وحی خود کفار را ملزم و مجاب ساخت و فرمود که پیامبر من چنان رفتار و کردار نیکویی در بالاترین درجه دارد که شما توان آن را ندارید که در 40 سال زندگی گذشته او هیچ عیب و نقصی بیابید، با آنکه او 40 سال شبانه روز در میان شما زیسته است. همچنین شما توان آن را ندارید که بر خاندان والا مقام او که خاندانی آکنده از شرافت، پاکی، ریاست و امارت از ذره‌ای خورده بگیرید. پس بیاندیشید
کسی که از چنین خاندان والا پاک و نفیسی برخاسته است و 40 سال از زندگیش که در برابر دیدگان شما سپری شده گواهی می‌دهد که افترا و دروغ بافی کار او نیست. پس با وجود این فضایل، در حالی که او نشانه‌های آسمانی را نشان می‌دهد و تاییدات خدای تعالی شامل حال اوست و آموزه‌هایی آورده است که در برابر آنها عقاید شما سراسر آلوده، ناپاک و آکنده از شرک است، دیگر چه شکی در صداقت این پیامبر برای شما باقی می‌ماند؟ سپس در پاسخ به مخالفان اسلام این موضوع مطرح می شود که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همان پیامبر حقیقی و راستین هستند که از جانب خدای تعالی آمدند و اسباب پیوند جهان را با خدای تعالی فراهم آوردند. پس از آن ایشان درباره خویش می‌فرماید که به همین شیوه خدای تعالی مخالفان و تکذیب کنندگان مرا نیز مجاب ساخته است که من نیز غلام صادق حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم هستم. خدای تعالی به من نیز همین وعده را فرموده است، چون که ایشان به کتاب براهین احمدی ارجاع داده و می‌فرماید که در آن الهامی درباره من وجود دارد که 20 سال از انتشار آن می‌گذرد و آن الهام این است: ولقد لبثت فیکم امرا من قبله افلا تعقلون. یعنی به این مخالفان بگو که من 40 سال در میان شما زندگی کردم و در این مدت طولانی شما مرا دیده اید که کار من افترا و دروغ نیست و خدا مرا از یک زندگی ناپاک محفوظ داشته است. پس کسی که در چنین مدت طولانی یعنی 40 سال از هر گونه افترا، شرارت، مکر و خباثت دور بوده و هرگز به خلق خدا دروغ نگفته است، چگونه ممکن است که اکنون برخلاف عادت دیرینی خود بر خدای تعالی افترا ببندد؟ بیشتر جنبه های بسیاری از سیره ایشان را بیان کرده‌ام و در آنها به روشنی ثابت شد که حتی مخالفان نیز همواره زبان به تحسین ایشان می‌گشودند و معترف بودند که ایشان هرگز دروغ نگفتند و سخنانی از این قبیل. بنابراین اینها نمونه‌هایی از شکرگزاری است که در آنها آن حضرت شکر فضل‌های خدای تعالی را به جای آورده و احساسات سپاسگزارانه خویش را نسبت به یاران و یاوران خود نیز ابراز داشتند. افزود بر این موارد، ایشان همواره می‌کوشیدند تا اهمیت شکرگزاری را در وجود کودکان هم پرورش دهند. در این زمینه که شیوه ایشان در خانه چگونه بود، روایتی نقل شده است که یک بار حضرت مسیح موعود علیه السلام در خانه برای کودکان داستانی تعریف کردند که حضرت مسلم موعود آن را برای روزنامه الحکم مکتوب ساختند و آن داستان این بود که یک مرد کچل و یک مرد نابینا بودند. فرشته خدا به شکل انسان در آمد و نزد مرد کچل آمد و از او پرسید: تو چه می‌خواهی؟ مرد کچل پاسخ داد: موهای سرم بروید و صاحب مال و ثروت شوم. از این رو فرشته دست بر سر مرد کچل کشید و به قدرت الهی هم موهای سرش روید و هم مال و ثروت و خدم و حشم به او عطا شد. سپس فرشته نزد مرد نابینا آمد و از او پرسید: تو چه می‌خواهی؟ مرد نابینا گفت: چشمانم بینا شود تا دیگر آواره و در به در لقمه نانی نباشم و پولی به دست آورم تا محتاج کسی نباشم. فرشته بر چشمانش دست کشید، پس بینا شد و مال و ثروت نیز به او عطا گردید. مدتی بعد همان فرشته به دستور خدای تعالی برای امتحان همان نابینا و کچل برای امتحان آمد و در لباس فقیری آمد و از او درخواستی کرد. مرد کچل با ترشرویی و بدخلقی تمام به او پاسخ داد. او را به پرخاش از خود راند و گفت: برو رد کارت، فقیرانی مثل تو زیاد پرسه می‌زنند. فرشته دستی بر سر او کشید و او دوباره به همان حالت کچلی بازگشت و تمام مال و ثروتش از دست رفت و به همان روزگار تنگ دستی پیشین گرفتار شد. سپس همان فرشته در پوشش فقیری نزد مرد نابینا که اکنون بینا و بسیار ثروتمند شده بود رفت و از او درخواست کرد. او گفت: همه چیز را خدای تعالی داده است و این مال اوست، هر چه می‌خوای بردار. در پی این امر خدای تعالی مال و ثروت بیشتری هم به این مرد نابینا عطا فرمود. آن حضرت فرمودند که پس ای فرزندان عزیزم، شما نیز به یاد داشته باشید که در برابر نعمت‌هایی که خدای تعالی به شما داده است شکرگزار باشید، قدر آنها بدانید و هرگز فرد نیازمند را با پرخاش از خود نرانید. صدقه دادن کار پسندیده است و باید به نیازمندان کمک کرد. خدا از این کار خوشنود می شود و نعمت‌ها را می افزاید.
هرچند این ماجرا برگرفته از حدیثی طولانی است که در آن به 3 گروه از افراد اشاره شده است، اما حضرت این داستان را برای کودکان خلاصه کردند و در خانه به صورت یک قصه بیان فرمودند. آن حضرت با فرارسیدن ماه رمضان در فصل زمستان احساسات شکرگزاری خود را به شکلی لطیف ابراز می‌فرمودند، چون که حضرت میرزا بشیر احمد می‌نویسند که جناب مولوی شیر علی برایم بیان کردند که یک بار حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمودند این نیز از فضل خدای تعالی است که ما را در زمانی مبعوث فرموده است که ماه رمضان در فصل زمستان فرا می‌رسد و روزه گرفتن موجب رنج جسمانی زیادی نمی‌شود و می توانیم به آسانی در ماه رمضان نیز به کارهایمان بپردازیم. جناب مولوی می گفتند که در آن روزها ماه رمضان در دسامبر فرا رسیده بود و ایشان می گویند که من، یعنی خاکسار عرض می کنند، یعنی می گویند من تقویم آن زمان را دیدم. به گمانم این را حضرت میرزا بشیر احمد می گویند که من تقویم آن زمان را دیدم. حضرت مسیح موعود علیه السلام ادعای مسیحیت را در سال 1891 میلادی فرمودند و در سال 1891 میلادی ماه رمضان در 11 آوریل آغاز شده بود. گویا این آغازی بود که برای ورود ماه رمضان به فصل زمستان، چون که در سال 1892 میلادی ماه رمضان در 31 مارس و در سال 1893 میلادی در 20 مارس آغاز گردید و پس از آن ماه رمضان هر سال بیشتر در روزهای سرد فرا می رسید و هنگامی که حضرت مسیح موعود علیه السلام در سال 1908 میلادی رحلت فرمودند یا درگذشتند، در آن سال ماه رمضان در اول اکتبر آغاز شده بود. بدین گونه گویا تمام دوران بعثت حضرت مسیح موعود علیه السلام در شرایطی سپری شد که روزهای ماه رمضان همواره در فصل سرما قرار داشتند و این فضل خدای تعالی بود که تحت تقدیر عام او به وقوع پیوست و طبع نقطه سنج حضرت مسیح موعود علیه السلام آن را احسانی از جانب خدا دانسته و احساسات شکرگزاری را در وجود خویش پرورانداند. حضرت مسیح موعود علیه السلام از این که کار کسی به حال بشریت سودمند واقع میشد شکرگزاری میکردند، چنانکه حضرت مسلم موعود در ذکر نیکی‌های مرتبط با نوع بشر درباره حضرت حکیم مولانا نورالدین در خصوص طبابت و درمان بیان می‌فرماید که این امر، یعنی طبابت و درمان، چیز بسیار سودمندی است. حضرت مسیح موعود علیه السلام برای این کار ارزش بسیاری قائل بودند. یک بار در خانه سخن از حضرت مولوی به بیان آمد. آن حضرت علیه السلام با ذکر نام ایشان تا مدتی طولانی الحمدلله الحمدلله می گفتند و فرمودند مولوی، یعنی حضرت حکیم مولوی نورالدین، هم یکی از نعمتهای خدای تعالی هستند. از طریق ایشان بسیاری از مستمندان درمان می شوند. درمان دیگران انجام می گرفت، اما شکرگزاری را حضرت مسیح موعود علیه السلام به جای می آورند که ایشان به بشریت خدمت می کنند و از این که به آن انسانها فایده می رسد شکر ادا می کنند. این بود همدردی ایشان برای بشریت که از کسی که رنج مردم را برطرف می ساخت نیز تشکر می کردند و هم شکر خدای تعالی را به جای می آوردند که برای رفع رنج و درد آنان اسباب می فراهم فرموده است. انشاءالله در آینده مطالب دیگر را نیز بیان خواهم کرد. اکنون میخوام از چند تن از در گذشتگان یاد کنم و پس از نماز بر آنها نماز جنازه غایب خواهم خواند. نخستین ذکر خیر مربوط به جناب حافظ شهباز احمد مبلغ جماعت در ساحل عاج است که در 18 یولیه بر اثر ایست قلبی در 31 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. به لطف خدا ایشون در عضو نظام وصیت بودند و بازماندگان ایشان شامل همسر و یک دختر است. در سال 2008 میلادی قرآن شریف را حفظ کردند. در سال 2019 پس از فارغ التحصیلی از جامعه احمدیه مدرک دیپلم 1 سال در زبان فرانسوی را از دانشگاه نوبل اسلام آباد دریافت کردند و پس از آن مدرک کارشناسی ارشد در زبان فرانسوی گرفتند. سپس در ساحل عاج منصوب شدند. مرحوم فردی بسیار خوش برخورد، مهمان نواز، گشاده رو، فدایی خلافت و خادم مخلص جماعت بودند که مسئولیت‌های وقف را به بهترین نحو ادا می‌کردند. از مدتی پیش روخانی قرآن شریف همراه با قواعد را به زبان‌های اردو و فارسی به صورت آنلاین تدریس می‌کردند. کسانی که درباره ایشان نوشته‌اند بیان می‌کنند که
بارزترین ویژگی آن مرحوم وقار و صبرشان بود و هرگز باری بر دوش کسی نشدند. اشتیاق زیادی به تبلیغ داشتند و گاهی اوقات نشست‌های تبلیغی را در خانه خودشان برگزار می‌کردند. با بزرگان و مسئولان شهر روابط بسیار خوبی داشتند. برای تربیت افراد جماعت خود همواره به دنبال روش‌های مختلفی بودند. هرگز اجازه ندادند بین ایشان و مردم افریقا فاصله ایجاد شود. در منطقه خود با دلگرمی و تلاش فراوان پروژه‌های ساخت و ساز جماعت را نیز انجام دادند و کارهای نیکی به ثمر رساندند. از جمله مساجدی با هزینه کم بنا کردند. همسر ایشان خانم سبیکه میگویند ایشان مبلغ همسر و پدرینی خوب، نیک و بسیار مسئولیت پذیر بودند. همیشه میگفتند برایم دعا کن تا خدا به من توفیق دهد کار بسیار بزرگی برای جماعت انجام بدهم. میخوام کاری برای جماعت انجام دهم. در این زمینه اشتیاق و بیقراری شدیدی داشتند. برای اموال جماعت ارزش زیادی قائل بودند. سرشار از روحیه تحمل و مدارا بودند. هرگز اجازه نمیدادند هیچ گونه نگرانی یا غمی در صورتشان نمایان شود. اثری از خشم در ایشان نبود و همیشه خندان و متبسم بودند. با ملایمت سخن میگفتند و حرف خود را با مهربانی میفرمودند. جناب نعمان قدیر که مبلغ هستند میگویند جناب حافظ شخصیتی مسئله فهم داشتند. در امور جماعتی هرگاه از ایشان مشورت میگرفتند با کمال هوش و ذکاوت چنان مشورتی میدادند که مسئله‌ای که در ظاهر دشوار به نظر میرسید به آسانی حل میشد. خدای تعالی در همان دوران جوانی توانمندی بالایی به ایشان عطا کرده بود. جناب احتشام الحق که مبلغ هستند مینویسند ایشان علاوه بر مربیان با معلمین محلی و همچنین همسایگان و اعضای جماعت نیز ارتباط بسیار عمیقی داشتند که اکثر افراد در دیدارهای خود به آن اشاره کردند. در مشکلات پنهانی به دیگران کمک میکردند. جناب رافع تبسم میگویند مرحوم هر کار جماعت را مسئولیت خود میدانستند و اگر کاری به ایشان سپرده میشد آن را نه یک تکلیف صرف بلکه عبادت شمرده و انجام میدادند. وقت شناسی، برنامه ریزی، مسئولیت پذیری و اخلاص از جنبه های بارز شخصیت ایشان بود. از دیگر ویژگی های مرحوم این بود که همواره برای تعلیم و تربیت جماعت به دنبال روش های جدیدی بودند. ایشان دغدغه تربیت همه افراد اعم از جوانان، کودکان و بزرگسالان را داشتند و این امر بسیار مهم و ضروری است که باید در یک مربی وجود داشته باشد. همچنین ویژگی بارز دیگر مرحوم این بود که اخلاص فراوانی داشتند و بی‌ریا و بدون هیچ چشم داشتی خدمت میکردند و هرگز آن را ابراز نمیکردند. طالب شهرت نبودند بلکه رضای خدای تعالی را میجستند. همواره هر کجا که منصوب شدند به خدمت دین مشغول بودند. قرآن شریف را با تلفظ صحیح و با محبت فراوان به کودکان آموزش میدادند و بسیاری از آن کودکان که شاگرد ایشان هستند همواره از ایشان یاد میکنند. ذکر خیر دوم مربوط به جناب النگانه مومنی است. ایشان اهل بورکینافاسو بودند و در یکی از مناطق آنجا به عنوان زعیم انصارالله خدمت میکردند. در ماه یولیه هنگامی که در مزارع مشغول کار بودند هدف تیراندازی تروریست ها قرار گرفتند و به شهادت رسیدند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان در سال 1989 میلادی بیعت کرده بودند. جناب ودود که مبلغ هستند مینویسند شهید مرحوم انسانی بسیار مخلص بودند که محبت عمیقی به جماعت و خلافت داشتند. ایشان عاشق قرآن شریف بودند، پیوند عمیقی با مسجد داشتند و از شور و شوق ویژه‌ای بر عبادت، اطاعت از خلافت و خدمت به جماعت برخوردار بودند. همچنین جناب عبدالله جنگانی که معلم هستند بیان می‌کنند ایشان از بهترین کارکنان بودند. فردی بسیار شجاع، نترس، مخلص، با تقوا، عبادت گزار، خوش اخلاق، خوش برخورد، کم حرف و دوستدار و مطیع خلافت بودند. غالباً پیش از همه به مسجد می رسیدند و می نشستند و قرآن شریف تلاوت می کردند. همچنین این معلم بیان می کنند که هنگام نماز صبح وقتی از مقابل خانه ایشان عبور می کردم صدای تلاوت را از خانه ایشان می شنیدم. جناب عبدالرحمن که صدر منطقه‌ای اونجا هستند می گویند
هرگاه به ایشان میگفتم با وجود سن بالا در برنامه های وقار عمل شخصا حاضر میشن و فرزندانشان را نیز به همراه بیاوردند و در هر جلسه و اجتماعی حتما شرکت میکردند. حتی در زمان کسالت نیز در برنامه های جماعت حضور می‌یافتند. جناب امین بلوچ میگویند من نیز در آن منطقه بودم. ایشان در پرداخت اعانه هایشان بسیار منظم بودند. همچنین جناب بالبو که معلم محلی هستند بیان میکنند که ایشان حتی یک روز پیش از شهادت درباره اعانه خود تماس گرفتند و دغدغه پرداخت آن را ابراز کردند و سرشار از انگیزه خدمت به جماعت بودند. هر کسی که درباره ایشان مطلبی نوشته دقیقاً به همین ویژگی ها اشاره کرده است. بازماندگان ایشان شامل 2 همسر و 13 فرزند دختر و پسر از. خدای تعالی با ایشان و مغفرت و رحمت رفتار بفرماید. سومین ذکر خیر مربوط به جناب یحیی سوماره اهل کشور مالی است. ایشان نیز چندی پیش در 32 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان نیز به مقام شهادت نائل آمدند. مدتی است که اوضاع کشور مالی به دلیل اقدامات تروریستی ناآرام است. جناب یحیی سوماره در ارتش خدمت می‌کردند و در منطقه آنیفیس واقع در استان گاو مأمور به خدمت بودند. میگویند در 4 یولیه هوا نامساعد بود و باد شدیدی می‌وزید. در این هنگام ایشان به افسر مافوق خود گفتند که میروند تا از وضعیت دسته های نظامی در حال انجام وظیفه با خبر شوند. هنگامی که برای سرکشی به نیروهای گشتی ضد تروریستی بیرون رفتند، تروریست ها حمله کردند و در این اثنا جناب یحیی به شهادت رسیدند. درباره ایشان نوشتند که ارتش تصمیم گرفته بود در 22 سپتامبر مصادف با روز استقلال مالی درجه ایشان را ارتقا دهد و به ایشان نشان افتخار اعطا کند. همچنین قرار بود محل خدمتشان به یک شهر بزرگ منتقل شود، اما پیش از آن جام شهادت نوشیدند. برادرشان جناب فودی سوماره میگوید یحیی سوماره در جلسه سالانه سال 2022 شرکت کردند. در طول جلسه سالانه به محض اینکه چشمشان به تصویر حضرت مسیح موعود علیه السلام افتاد، حالت خاصی بر قلبشان مستولی شد و آرامش و اطمینان عجیبی احساس کردند. در جریان این جلسه سالانه با شنیدن سخنرانی ها و مطالعه نشریات جماعت، به ویژه ترجمه کتاب فلسفه تعالیم اسلام به زبان محلی، یقین ایشان 2 برابر شد. به ویژه موضع عقلانی و مبتنی بر اصول اسلامی جماعت احمدیه درباره جهاد تأثیر عمیقی بر قلبشان گذاشت و در همان موقعیت پربرکت جلسه سالانه بیعت کردند و به جماعت پیوستند. همسرشان میگویند ایشان شوهری نمونه، پدری بسیار مهربان برای فرزندمان بودند و همواره به نیازهای ما توجه داشتند. در هر شرایط سختی تکیه‌گاهی محکم برای ما بودند. والدین ایشان بیان میکنند ایشان با ما رابطه‌ای سرشار از محبت و احترام داشتند. مرتب تماس میگرفتند و جویای حالمان میشدند. به نیازهای ما توجه داشتند و همواره میکوشیدند تا هر گونه رنج و سختی را از ما دور کنند. ایشان فرزندی بسیار فرمانبردار بودند. سرمبلغ مالی می نویسند ایشان جوانی خنده‌رو و خوشخلق بودند، پایبند به روزه و نماز بودند، هوای نیازمندان را داشتند، برای آشنا و بیگانه الگوی نیکو به شمار می رفتند، پیوندهای خانوادگی را به خوبی پاس می داشتند و انسانی نیکوکار و با اخلاص بودند. با وجود اینکه تازه احمدی بودند، مرحوم به جماعت احمدیه، حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفای کرام فدایت و وابستگی عمیق و ارادت و محبتی حقیقی داشتند. پدر ایشان احمدی نبودند، اما پس از شهادت پسرشان
وقتی رفتار نیک جماعت احمدیه را دیدند و مشاهده کردند که چگونه جماعت به همه امور رسیدگی کرده است، از این همدردی تحت تاثیر قرار گرفت. ایشان که پیش از این نیز در حال تحقیق درباره دین بود، میگوید که اکنون حقانیت احمدیه به من آشکار شده است. از این رو تصمیم به بیعت گرفتم. ذکر خیر بعدی درباره جناب سراج الحق قریشی است که نایب افسر جلسه سالانه ربوه بودند. ایشان نیز چند روز پیش در 86 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خدای تعالی ایشان موسی بودند. احمدی از طریق پدر بزرگشان حضرت میاں قطب الدین که از صحابه حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند به خانواده آنها راه یافت. ایشان در خواب دیده بودند که مسیح موعود آمده است. از این رو به قادیان رفتند و به دست آن حضرت علیه السلام بیعت کردند. مادر بزرگشان نیز صحابی بودند. خدای تعالی به پدر بزرگشان 2 پسر به نامهای جناب قریشی فضل الحق و جناب قریشی عبدالغنی عطا فرمود. این 2 برادر بسیار در خدمت دین کوشا بودند و با وجود داشتن کسب و کار همواره برای خدمت به دین آمادگی داشتند. آنان در آبادانی ربوه نیز سهم بسزایی داشتند. به ویژه هنگامی که روند جستجوی آب آغاز شد، کار نصب پمپ‌های آب و امثال آن به آنان سپرده شده بود. پدر بزرگ مادری جناب سراج الحق قریشی یعنی جناب مولوی محمد عثمان نیز از صحابه بودند. در این اواخر ایشان به عنوان نایب ناظر و نایب افسر جلسه سالانه خدمت می‌کردند. هرچند خدمت رسمی در نظام جماعت را چند سال پیش یعنی حدود 15 سال پیش حدود 15 یا 20 سال قبل آغاز کردند، اما پیش از آن در اداره آموزش و پرورش در کالج های مختلف به تدریس اشتغال داشتند. در کالج تی آی ربوه نیز تدریس می‌کردند. جناب سعید قاسم احمد میگویند با وفات جناب سراج الحق قریشی تمامی کارکنان دفتر جلسه سالانه احساس می‌کنند که یک همکار بزرگتر بسیار دلسوز و غمخوار از میان رفته است. هرگاه کاری به ایشان سپرده میشد آن را با نهایت مسئولیت پذیری انجام میدادند. بازماندگان ایشان شامل 2 دختر و 2 پسر است. یکی از پسرانشان جناب قمرالحق قریشی مربی جماعت هستند و در دفتر تاریخ خدمت میکنند. خدای تعالی با ایشان با مغفرت و رحمت رفتار بفرماید. ذکر خیر بعدی درباره جناب لاول طیب معلم جماعت در نیجریه است. ایشان نیز چند روز پیش در 30 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خدای تعالی ایشان موسی بودند. در ایام جلسه سالانه در حین آماده سازی برای پخش زنده، هنگامی که دیش ماهواره مسجد را تعمیر می‌کردند از نردبان سقوط کردند و به شدت مجروح شدند. با وجود درمان بهبود نیافتند، زیرا ستون فقراتشان به شدت آسیب دیده بود. بازماندگان ایشان علاوه بر والدین و همسر شامل 1 دختر تقریبا 11 ماهه است. ایشان در سال 2018 تحصیلات خود را در جمعیت المبشرین نیجریه به پایان رساندند و به عنوان معلم منصوب شدند. معلمی بسیار فروتن، فعال و با اخلاص بودند. هر مسئولیتی را که از سوی جماعت به ایشان محول میشد در حد توان خود با نهایت کمال تلاش و اخلاص به بهترین شکل انجام میدادند. والدینشان میگویند که او پسری بسیار مسئولیت پذیر، خدمتگزار و به شدت به فکر والدینش بود. با وجود محدودیت منابع مالی همیشه تا حد امکان تلاش میکرد نیازهای مالی والدینش را برطرف سازد. همسر ایشان میگوید که او در کنار انجام مسئولیت‌های جماعت به تعالیم اسلامی و راهنمودهای خلافت احمدیه عملاً پایبند بود. به سبب حسن رفتار، خلوص و مهربانیش در میان افراد جماعت، سایر مسلمان‌ها و غیر مسلمان‌ها به یک اندازه محبوب بود. معلمی به نام جناب منور نیز بیان می‌کنند که ایشان اخلاقی بسیار نیکو و صبر و استقامت بالایی داشتند. دیگران را تشریح می‌کردند و از همان دوران دانشجویی
اشتیاق فراوانی به خدمت به جماعت داشتند. حتی در بستر بیماری با آنکه بر اثر آسیب دیدگی شدید در وضعیت وخیمی بودند و درد می‌کشیدند، پیوسته از امور جماعت و تربیت افراد جماعت جویا می‌شدند. خدای تعالی با ایشان با مغفرت و رحمت رفتار بفرماید. ذکر خیر بعدی متعلق به جناب ماستر غفور احمد بازنشسته است که این اواخر در کانادا سکونت داشتند. ایشان مدتی در روستایی در منطقه سانگل هیل مسئولیت صدر را نیز بر عهده داشتند. ایشان نیز چند روز پیش فوت کردند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان پایبند به نمازهای پنجگانه، تهجدگزار، خداترس، خوشبرخورد، شیفته خلافت و وجودی بودند که همواره از نظام جماعت و خلافت اطاعت می‌کردند. به نیازهای دیگران نیز توجه داشتند و به برخی افراد به طور پنهانی کمک می‌کردند. کمک مالی در پرداخت اعانات جماعت و دیگر فراخوان‌های مالی مشارکت فعال داشتند. به طور مرتب خطبه ها را گوش می‌دادند و دیگران را نیز به این کار ترغیب می‌کردند. به کارکنان جماعت و وقف زندگی بسیار احترامی گذاشتند. بازماندگان ایشان علاوه بر همسر شامل 3 دختر و 5 پسر است. همچنین دارای نوه‌های دختری و پسری هستند. یکی از پسرانشان جناب نعیم اقبال امیر و سرمبلغ فیجی هستند که در زمان وفات پدرشان به دلیل حضور در میدان خدمت نتوانستند در نماز جنازه شرکت کنند. خدای تعالی به ایشان نیز صبر و شکیبایی عطا بفرماید و با آن مرحوم مغفرت و رحمت رفتار بفرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.